و دنیا دل مبند ای دل، غم مردن نمیارزد. متاع مال دنیایی به جان کندن نمیارزد. گرفتم این که تو اسکندر و گرجم شدی آخر، با یک ساعت زیر پالوی لد خفتن نمیارزد. حیاتی خود را گر یابیم با جان کندن نمیارزد. با دنیا دل مبند ای دل، غم مردن نمیارزد. با جنت گر نباشد وعده دیدار ای سقا، بهشت و عور و رضوانش به یک دیدن نمیارزد. گر تماشاییم جمالی یار نبود در بهشت، برکنن مستانی حضرت قصرها خش خش. در دوزخ اگر یا رسول الله وصل تو در چنگ آید، از آل بهشتیان مرا ننگ آید. ور بی تو به سرای بهشتم خوانند، سرای بهشت بر دلم تنگ آید.